دوستان سلام، با یکی از مبحث‌های مهم ریاضی در خدمتتون هستیم، مبحث انتگرال. یکی از فرمول‌های خیلی کاربردی انتگرال رو می‌خوایم با هم دیگه بررسی بکنیم. فرمول x به توان n. هر موقع همچین فرمتی رو شما داشتین، جواب انتگرال هست x به توان n به اضافه 1. در واقع به توان 1 واحد اضافه می‌کنیم و همون توان رو در مخرج می‌نویسیم. سپس یک مقدار ثابت رو به انتگرال اضافه می‌کنیم که به این ثابت انتگرال میگیم. اگر n برابر با -1 باشه، این فرمول جواب نمیده. در واقع انتگرال هستش 1x. اگر شما n رو -1 بذارید، x به توان -1 هستش انتگرال 1x. به من بگید که مشتق چه تابعی میشه 1x؟ اگر خوب دقت بکنید، آفرین، ln x هستش. شما از ln x مشتق بگیرید میشه 1x. میدونیم که انتگرال برعکس مشتق هستش. به اضافه چی؟ یک ثابت انتگرال که c هستش. بریم در مورد چند مثال این موضوع رو با هم دیگه بررسی بکنیم. مثال اول، انتگرال x به توان 3. اگر به توان 1 واحد اضافه بکنم میشه x به توان 4 چهارم به اضافه c. مثال دوم، انتگرال 2 x به توان 4. x به توان 4 در مخرج باید بیاد در صورت، میشه x به توان -4. علامت انتگرال یادم نره، dx برابر هستش. انتگرال x به توان 4، 2 که ضریب هستش میشه 2 ضرب داره. یه واحد به -4 اضافه بکنم میشه x به توان -3. -3 رو هم در مخرج می نویسم به اضافه یک ثابت انتگرال. مثال بعد، انتگرال فرجسه x2 dx. این رو باید به صورت کسری تبدیل بکنم. فرجه میره در مخرج، توان که 2 هستش در صورت x به توان 2/3 dx. طبق فرمولی که گفتیم 1 واحد به توان اضافه میکنیم. به 2/3 1 واحد اضافه بکنم میشود 5/3 x به توان 5/3. همین توان رو عیناً در مخرج هم مینویسیم به این صورت. در ابتدای بحث من یادم رفت بکنم انتگرال بیشتر توضیح بدیم. انتگرال در واقع از کلمه سام گرفته شده به معنای جمع. اسم اول سام رو گرفتن کشیدن شده نماد انتگرال. هر جا شما نماد انتگرال رو داشتی یک dx هم کنارش می‌نویسین. یعنی تغییر متغیر شما x هستش. فعلا این مفهوم داشته باشید. بریم سراغ خورده مثال‌های پیشرفته‌تر. انتگرالی که ما داده یه خورده دقت بکنید، شاید با این فرمول حل نشه. ولی این مثال رو بعد خود ساده کاری بکنیم. اگر این رو بیایم تفکیک کسر بکنیم، یعنی چی تفکیک کسر؟ یعنی به این صورت کنارها میکشم، کسرها رو جداگونه بنویسیم. به 3 تا کسر من میام میشکنمش. یعنی میگم 4x به روی x که سادهش بکنم میشه 4x2 به اضافه 2x به روی x میشود 2 و 3 به روی x هم میشود 3x به توان -1. این هم dx که نماد انتگرال هست، یعنی متغیر من x هست. حالا میرم سراغ انتگرال گرفتن و هیچ کاری ندارم. انتگرال 4x رو 4 ضریبه به توان 1 واحد اضافه میکنم 3/3 به اضافه انتگرال 2. اینجا یادم رفت اگر n 0 باشه x به توان 0. در واقع انتگرال 1 x رو میخوام حساب بکنم. به من بگید مشتق چه تابع میشه 1؟ مشتق x دیگه. حالا اینجا 2 بود، مشتق 2x. 3 بود 3x. m بود mx. بنابراین مشتق انتگرال 2 شود 2x. 1 واحد به -1 اضافه کنم میشه 0. همون 3 میمونه به اضافه c ثابت انتگرال. بریم مثال بعدی. مثال بعدی مشابه همین هستش، تفکیک کسر استفاده میکنم. اینها رو تفکیک کسر استفاده میکنم به همین صورت و به همین صورت. 3x2 به روی رادیکال x میشود 3. 2 رادیکال x توان 1/2 هستش. 2 رو منهای 1/2 بکنیم میشود چقدر؟ 2 منهای 1/2 3/2 منهای 4 x به توان 1 هستش. ای رادیکال x 1/2 هستش، میشود x به توان 1/2 منهای 5. این هم dx. بریم فرمول انتگرال استفاده بکنیم. به توان 1 واحد اضافه میکنم به 3/2 1 واحد اضافه بکنم شود x به توان 5/2
5 دوم رو در مخرج می‌نویسم. به 1 دوم 1 وات اضافه بکنم میشه 3 دوم x به توان 3 دوم در مخرج منهای 5x به اضافه c. بریم سراغ مثال بعدی. این هم تفکیک کسرش انجام بدم، سریع بنویسم. شاید x به توان منفی 1 به اضافه 2 به اضافه 5x به توان منفی 2 dx. انتگرال x به توان منفی 1 ln x انتگرال 2x انتگرال x به توان منفی 2 x به توان منفی 1 به منفی 1. دوستان موفق باشید.